کلید تمرین 18. 1. آیا صداهای همه زبانها مانند هم هستند؟ خیر، هر زبانی صداهای مخصوص به خود دارد. 2. صدا چگونه به وجود می آید؟ صدا به وسیله حرکت اندامهای گفتار درست می شود. 3. آیا صدا و حرف یکی هستند؟ خیر، حرف نشانه نوشتاری صداست. صدا را می شنویم ولی حرف را نمی توانیم بشنویم. صدا را نمی توانیم ببینیم ولی حرف را می بینیم. صدا را به وسیله حرف می نویسیم. 4. کدام واکه ها در خط فارسی دیده نمی شوند؟ واکه های کوتاه، یعنی ا، ای، او در خط فارسی نوشته نمی شوند. 5. در خط فارسی برای صدای اس چند حرف وجود دارد؟ آنها را بنویسید. در خط فارسی برای اس 3 حرف وجود دارد، یعنی سین، س و صاد. 6. واژه مترادف دکان چیست؟ آن را بنویسید. واژه مترادف دکان مغازه است. 7. در فارسی چند واکه کشیده وجود دارد؟ آنها را بنویسید. در زبان فارسی 5 واکه کشیده وجود دارد: آ، او، ای، او، ای. 8. آیا درست است اگر بگوییم زبان از حرف ساخته می شود؟ چرا؟ خیر، برای اینکه حرف علامت نوشتاری صداست. بنابراین زبان از صدا ساخته می شود، نه از حرف. 9. در زبان شما چند همخوان وجود دارد؟ در زبان من 23 همخوان دیده می شود. 10. برای اینکه واژه‌های فارسی را درست بنویسیم چه کار باید بکنیم؟